اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلسله دروس درباره مسئله فلسطین و مسئله لبنان و مسئله اسرائیل، یا ایتر بگویم که مسئله گریتر اسرائیل، بسیار زیاد اعتراض و بسیار زیاد تنقید مشنه که مسئله فلسطین چری قدر هایلایت مشنه، یا امام خمینی رحمت الله علیه و رهبر معظم آیت الله خامنه‌ای بزرگوار اینها چرا مسئله فلسطین را قدر هایلایت مونه. مو در مختلف ویدیوز این مطلب را بیان کردی که اسرائیل مو فساد، ریشه فساد اینا هسته، جڑی فساد اینا هسته. اگر در میدل ایست توخ کنی، اگر در ایشیا توخ کنی، در اسلامی ممالک توخ کنی، اینها برادران من مختلف جنگ ها را انداخته و چون که اهداف و مقصد یهودیا یا سیونیستا ایه که از نیل تا فرات را اینا قابشونه و اینا را ملکیت خو خیال مونه. لذا علمای ازمو یک خو امو موجوده گراوند ریالیتی را متوجه شده، مانندی که بزرگوار شهید مقاومت حسن نصرالله متوجه شد و فلسطین را و حماس را یک جان و قوت ای بزرگوار داد و از شروع ابتدا موسی صدر ولی بزرگوارها که آمدن در مقابل از یهودیا استفاده شدن و اسرائیل استفاده شدن، یه خمو حقایق را متوجه بودن که در اینا چی میخواه، یعنی موجوده امو حالات و اهداف شومی از اینا را اینا متوجه شده بودن که باید استفاده شدن در مقابل از اینا. سات دمنی تاریخ اسلام وقتی که متوق منی تاریخ یهودیت را و تاریخ یهودیا را و اینا که در مکه آمدن، دمنی مدینه آمدن و در مختلف جاها اینا قیام کردن و یک نگاه عمیقانه بزرگوارهای ازمو تاریخ را نگاه میکردن، یعنی داشتن. لذا اینها متوجه شدن که هم قرآن، هم روایات، هم سیرت معصومین علیهم السلام و سیرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اینها در مقابل یهود ایستاده بودن و بار بار مسلمان ها را و امت رسول خدا را اینها گوشزد میکردن و بیان میکردن که کلانترین دشمن مسلمان ها و امت اسلامی یهودیا هست که از زمان بنی حضرت موسی علیه السلام اینها بسیار سرپیچیا کردن حضرت موسی علیه السلام را فرامین و دیگه، یعنی یک چیزی مسلم در منی مکتب تشیع هست که اینا دشمنی از ما هست. البته از اولابه متاسفانه امی تاریخی که امده یک بلوکش در منی مزی کتاب های اهل سنت است، لیکن خب علمای اهل سنت و کمرانه های اهل سنت اسلامی ممالک ها اینها دمزو عیاشی های خود، دمزو مفادات خود، ما آهسته آهسته میگم که اینها چرا دمزو مفادات خود مشغول هستن یا ده عیاشی های خود مشغول هستن. اصلی وجهش چیه؟ از نگاه تاریخی باید ما مورد بررسی قرار بدیم مسائل ها را و امو تاریخ را، چون که تاریخ را ما به عنوان یک آینه باید نگاه کنی، تاریخ را به عنوان یک عبرت نگاه کنی، تاریخ را به عنوان یک درس نگاه کنی که چی فکترز بود که یک واقعه رونما شد و او واقعه باید رونما نشنه. خب امزی خاطر ما قبلا هم در خدمت شما بیان کردم که یک کتاب است در نام دشمن شناسی و دشمن شدید اسلام که جبهه حق را نشون میده و طرف باطل را نشون میده و یک انالایز عمیق و بسیار خوب انداز استاد طایب که است کده. مو ابتدا یک ویدیو جور کرده بودی که آیه قرآن را خواندی و تاریخ را یک به عنوان یک آینه بیان کردی. بعد از او دمنی از ویدیو ما میخوایم ایر بیان کنیم که تاریخ یهودیت چی نشه به فرازهای دمنی حالات مسلمین و حالات امت رسول خدا و صدر اسلام ایجاد کردن و چی مشکلات ایجاد کردن، اونها ما در خدمت شما عزیزان محترم ما میخوایم که که در کدام جاهای مملکت اسلامی در او زمان صدر اسلام یهودیا جای داشتن و نقل مکانی کردن و چی کارها انجام دادن، اونها را در خدمت شما میگم. از ابتدا مکه ما یک است. در مکه
تاریخ یک چیزی که بیان کرده در مختلف کتاب‌ها در مکه یهودیا بسیار کم بوده، بسیار تعدادی کم بوده و نه هونی که برابر بوده. از او بعد برای از یهودیا مشکلات ایجاد شد و اینها مختلف جنگ‌ها که بعداً ما میگم روبرو شدن و اینها را مثلا روم و غیره، مسیحیت روم و غیره اینها را کشتن و دربدر کردن دیگه. اینا از بعد دینا پلانینگ جور کردن که ما باید منظم شونی. خب در مکه اگو على حوال از نانی است، لیکن در مدینه منوره که اگر ما توخ کنی یهودیا آبادیش که است بسیار زیاد بود. اما وقتی که تأسیس مشود یا مدینه درو جور مشود، یعنی حضور یهودیا در اونجی بود، یعنی در مدینه که است بودن و اینا اینجی نقل مکانی که است کدا بود. خب علی یک سوال ما میخوایم در خدمت شما بگم بسیار نکته مهم، او ایه که یهودیا در ازی مدینه که آمدن و نقل مکانی کردن و اینجی زندگی را که اختیار کردن، اما زندگی تا یک حد اجتماعی خود خوره، اینا واقعا دلیلش چی بود؟ شما تو اینا بسیار زیرک است، یهودیا بسیار زیرک و ما شما متوجه مونه که اینها اهداف شوم از اینا اهداف شیطانی از در این زمانم که است اینا هم زو آبا و اجداد خو درس گرفتن و تاریخ را به عنوان یک عبرت تو کده، بالعکس مسلمان ها که در خواب غفلت و خواب خرگوش است. تاریخی میگه که اینها وقتی که مدینه را آمدن انتخاب کردن برای زندگی کدو، 5 عوامل یا 5 فاکتورز را یا 5 ریزن را بیان مونه که هر کدامش ممکنه که به طور تنهایی یک فاکتور باشه یا ممکنه تمامیش یک جای شده این یک عوامل هایی باشه که اینها مدینه را انتخاب کرده در اینجا که زندگی کنه. یک، اینها منتظر پیامبر آخر زمان خوب بودن، مدینه را انتخاب کردن تا اینها پیامبر شکیمایا برای از او اینها منتظر باشه. دویم، یک وقتی که خب اول انتظار مونن، دویم که است یک زمینه سازی، یک بستر مناسب جور مونن که مدینه را انتخاب کردن تا امام پیغمبر آخر از که آمد اینها زمینه را آماده کنه برای پیامبر آخر خو که او هم اینها مگه از نسل حضرت عیسی علیه السلام باید باشه. ای دو سیمنشی میخواستن که یک مسیر را، یک راه را برای سایری یعنی دیگه یهودیا مهیا کنه، متعین کنه که وقتی که اگر دیدن که یگو پیامبر غیر از نسل حضرت عیسی قامت، اونجا اینها که چی برنامه داشته باشه، اونجا اینها چی پروگرام داشته باشه. ای چهارم، بعضی تاریخ‌دان‌ها میگن که اینا مدینه را که انتخاب کردن، بعضی از یهودیا مابین خو یک کلیشیش داشتن، یک اختلافات داشتن و بعضی یهودیایی که در مدینه ساکن شدن اینها را بور کرده بودن. ای 4 5 که بیشتری بعضی ایرم تاکید مونه که مسیحی حکومت مسیحی روم و جنگ یهود با روم که است، اینا یک درگیری های ایجاد شده، جنگ های ایجاد کردن و بسیاری از مناطق از نار از گرفتک و اینها را در مختلف نقاط مملکت اسلامی و مختلف جاهای دیگه اینا پراکنده شده که در من تاریخ همیتر عمده و اکثر از نار کشتن روم، حکومت روم و در میان از که است قبایل بنی نذیر، قبایل بنی قریظه و قبایل بنو بهدیل یا بهدیل اینا رجوع کردن، هجرت کردن به طرف جزیره عربستان، حجاز که است آمدن تا که اونجی بعضی از طایفه یا اقوام بنی اسرائیل بودن، اونجی اینا که از اونا یک جای شونه و در صحرای بعضی از در صحرای ثمود یا بعضی از صحرای الروم بین شام و حجاز، اینها در این جگه که است در وسط از بسیار اینا از تشنگی و گرسنگی اینا به هلاکت رسیدن، در جهنم واصل شدن و یک گدهشی آمدن در حجاز و مدینه و اونجی ساکن شدن. لذا از خاطر جنگ با روم اینا بسیار منتشر شدن و دربدر شدن و آهسته آهسته آمدن در اینجی نقل مکانی کردن. بعد در این زمان از مو هم اینا دیدن که ادعای از که فلسطین جایگاه آبا و اجداد از مو هست، مو باید اینجی دوباره سکونت کنیم و میگنی که امروز هم اینها حتی ترکیه را گفته که سیز مو هست، عراق را مثلا بسیاری از کشورهای اسلامی را اینا گفتن که ما
استی از اسرائیل است و امی عرب ها می ببخشی از سیونیستا است. اینا ازانی من یک مختصر در خدمت شما گفتم که اینا چطور در مدینه چیکار کردن و مثلا در وجوهات در مدینه که مقیم شدن و ساکن شدن چرا بود، بسیار مختصر در خدمت شما بیان کردم. در آینده ویدیو در خدمت شما مسئله دروازه های خیبر را، دروازه خیبر را که در کجا قرار داشتن و چنلایی که اینا جور کرده بودن اونها را ما در خدمت شما هم بیان مونم و دشمنی آشکار ازی خبیث ها را کدی رسول خدا، کد اسلام، کد امت اسلامی ما در خدمت شما بیان مونم و حسودی که کدی رسول خدا داشته که از نسل حضرت اسحاق نیسته و از نسل حضرت ابراهیم چرک است علیه السلام دیگه اینها دشمنی را آغاز کردن. اینا را آهسته آهسته در خدمت شما میگم. تاریخ را به هر حال شما باید آگاه باشی، تاریخ را باید مو انزی نگاه باید توخ کنی و متوجه موشی که بزرگای از مو سیرت اهل بیت را، سیرت معصومین را، سیرت رسول خدا را و از تمام قدر زیاد مو آیات قرآنی که نصارا را و یهود را و کفار که گفته شدیدترین دشمنی از ما هسته، مو باید اون را متوجه شونی و بریزنا عمل کنی و این لبرم که مورد فلسطین چی کار است، مورد زو اسرائیل چی کار است، مو خو د مسئله علمدارور چی کار است، د مسئله افغانستان چی کار است که ما چندین ویدیوم جور کردم که حتی اینا امو د افغانستان رو چی کار مونن، د بدخشان رو چی کار مونن، د عیش رو چطور ایران سوریه را اینا کس چطور کردن، حتی نظرش نبره پاکستان هسته، نظرش بره ترکیه هسته، آخرش اینها امی سعودی را هم که هسته، یعنی اراده از نهسته که خانه خدا را خراب کنه، بیت المقدس را خراب کنه. خب اینا پلانینگ از نهسته که امو علمای از نه، امو بزرگای از نه این مطالب را بیان کرده و اونا امو ایدئولوژی مطابق ایدئولوژی خو اهداف خو پیش مبره، لیکن در مقابل چی کی ساده هسته و فرزندان علی مرتضی، پیروکارهای علی مرتضی استاده هسته. لذا تاریخ را باید شما یک انالایز دقیق داشته باشی که یهود دمونه صدر اسلام چی کارهای انجام داده تا مو در این زمان اونا را پیاده کنی، اپلای کنی و متوجه شنی که کلانترین دشمن از مو یهود هسته و نصارا هسته و کفار هسته. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.